سلام شاگردای خوبم، خوب هستین؟ امیدوار هستم که با فامیل محترم صحت داشته باشین، درسای روز گذشته رو خوانده باشین، کارهای خانگی رو اجرا کرده باشین. خب درس روز گذشته ما درس چندم بود؟ بسیار خوب، درس 27م. بسیار عالی. کدام حرف رو خوانده بودیم؟ بسیار عالی. کدام حرف؟ حرف چه و حرف ز که زا هست و ز تلفظ میشه. بسیار خوب، بسیار خوب. با چه یک کلمه گفته میتونید؟ چه؟ آفرین. چه مثل چای. آفرین. چه مثل قاچاق. آفرین. چه مثل کوچ. آفرین. با زا تلفظ ز هست میتونید یک کلمه بگید؟ بسیار عالی. مثل ظرف. بسیار عالی. مثل ظرف. خب کی کلمه چای اجا میکنه؟ کسی گفته میتونه که چای چند بخش داره؟ آفرین، یک بخش. چای یک بخش. چای یک بخش. بسیار عالی. کی ایره به صداها تجزیه میکنه؟ بسیار عالی. چه آیه. چای. بسیار عالی، بسیار عالی. خب ما و شما امروز درس ما درس 28 است. میبینیم شما به تصویر ببینین، از روی تصویر ما میبینیم که ما کدام کلمه را میخوانیم امروز و راجع به چی حرف میزنیم. خب در تصویر اول چی را میبینین؟ او یک خانم است. چی کده؟ خواب کده. خواب. خواب است نه؟ و در تصویر دوم چی را میبینین؟ یک خانم اینجا چی میکنه؟ بسیار عالی. نماز میخوانه، یعنی نماز خواندن است اینجا. در تصویر سوم چی را میبینین؟ یک مرد دیده میشه که در پیشش الکن یا چراغ روشن است. چی میخوانه؟ کتاب میخوانه. پس در اینجا خوابیدن بود، نماز خواندن بود و کتاب خواندن بود. دمی کلماتی که گفتیم خواندن، کدام کلمه در اینجا آمده؟ کلمه خانه، یعنی خواب. خیلی درس امروز ما خواب و سلامتی هست که در خواب و سلامتی ما و شما کلمه خواره میخوانیم که خواب با حرفای دیگه یک جا شود. کدام کلمه را میسازم؟ خب در اینجا دیدیم که مثلا گفتیم که ای خانم خواب کده و ای هم نماز میخوانه و ای هم کتاب میخوانه. خوب است که ما خواب منظم داشته باشیم، یعنی نه زیاد خواب کنیم و نه کم خواب کنیم، به اندازه. به خاطر چی؟ که به صحت ما اگر زیاد هم خواب کنیم مضر است، اگر کم هم خواب کنیم. پس برای مسلمان ها گفته لازم است، برای هر شخص لازم است که چی کنه؟ همیشه به یک قسمت شه به طاعت و عبادت و یک قسمت شه برای آموزش علم سپری کنه و یک قسمت از شبه بخوابه، یعنی استفاده درست شوه از طرف شبه. خب اینا ما و شما کلمه چی خواندیم؟ گفتیم کلمه خوار در اینجا در این متن پیدا میکنیم. خوا مثل چی؟ خواب. خوا مثل چی؟ خواندن. خوا مثل چی؟ خواهر. حالا ما برای شما متن میخوانم، در متن توجه کنین و ببینین که در این متن ما چند دفعه امی کلمه خوا آمده. ببینین. برای داشتن جسم و روان سالم باید خواب کافی داشته باشیم. جمله ختم شد نه؟ در این جمله اول ما شما ببینین چند دفعه خوا آمده؟ یک دفعه. در کدام کلمه؟ در کلمه خواب. بسیار خوب. کلمه خواب باد از کدام کلمه آمده؟ باد. بسیار عالی. باد از کلمه باید. بسیار عالی. کلمه خواب پیش از کدام کلمه آمده؟ پیش از کدام کلمه آمده؟ پیش از کلمه کافی. بسیار خوب. کلمه خواب چند حرف داره؟ حساب کنین. بسیار عالی. یک، دو، سه، چهار. چند حرف داشت؟ چهار حرف. حرف آخر کلمه خواب چی است؟ ب. بسیار خوب. ب. صدایش چی است؟ ب. ب است. بسیار خوب. حرف سومش چی است؟ آ. بسیار عالی. آ است، یعنی خواب. آ است. بسیار عالی.
آل جمله دوم میخوانیم کم خوابی و خواب زیاد اردو خطر ابتلا و مرضهای جسمی و روحی را افزایش میدهد. ببینین در جمله دوم ما چند خوا داریم؟ بسیار عالی، دو خوا داریم. خوای اول ما بعد از کدام کلمه آمده؟ بعد از کلمه کم. بسیار عالی. و خواب دوم ما پیش از کدام کلمه آمده؟ بسیار عالی، کلمه زیاد. خب در این خواب دوم ما که اینجا هست ببینید چند جا داره این خواب؟ یک جا خواب. بسیار عالی. حالا میاییم جمله دیگه خود را میخوانیم، جمله سوم ما را میخوانیم. جمله ما در کجا ختم شده بود؟ در همین جنه. برای مسلمانان بسیار خوب است که از خوابیدن تمام شب پرهیز نماید. جمله ختم شد یا کامه است؟ جمله ختم شد یا کامه است؟ نقطه است؟ خیلی، جمله ختم شد. خب اینا رو ببینید در جمله دوم ما خب چند خواه آمده؟ بسیار عالی، یک خواه گفتین. در کدام کلمه؟ در کلمه خوابیدن. در کلمه خوابیدن ما خوا آمده. خب کلمه خوابیدن کسی گفته میتونه چند حرف داره؟ حساب کنین، یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت. بسیار عالی. کلمه، در کلمه خوابیدن حرف آخرش چی است؟ آفرین، نه. حرف آخرش صدای نه است، یعنی خوابیدن. نه. خب آله میبینیم جمله دیگه خود را میخوانیم. نه؟ جمله در کجا ختم شد؟ به اینجا. جمله بعدی ما بخشی از شب را به اقامه نماز، خواندن قرآن کریم و دعا کردن و علم آموزی اختصاص دهند. ببینین در این جمله ما که حالا خواندیم، در این جمله ما چند خوا است؟ بسیار عالی، یک خوا. در کدام کلمه؟ در کلمه خواندن. بسیار عالی. خواندن کسی گفته میتونه که چند بخش داره؟ خواندن چند بخش داشت؟ دو بخش. بسیار عالی، دو بخش داره. خب حالا میبینیم جمله آخری خود را میخوانیم. نه؟ امید است از این طریق بتوانند هم خواب شبانه و هم خواب ابدی، یعنی دائمی، آرام تری داشته باشند. خب ببینیم که در جمله آخری ما چند خواه داشتیم؟ دو خواه. آفرین. خواهی اول در کدام کلمه است؟ در کلمه خواب. بسیار عالی. خواهی دوم در کدام کلمه است؟ در کلمه خواب. که خواب دوم ما پیش از کدام کلمه آمده؟ بسیار عالی، پیش از کلمه ابدی. و بعد از کدام کلمه آمده؟ بعد از کلمه هم. نه؟ بسیار عالی. شما این حال کلمه خواره در این متن پیدا کردین، در خانه بازم این متن یک دفعه بخوانین. خوب شاگردای خوبم، درس امروز ما شما که درباره خواب و سلامتی بود، ما شما ایر خواندیم و گفتیم که خواب، اگر ما برای صحت و سلامتی ما خواب بسیار زیاد مهم و ضروری هست، اما به اندازه باشد، نه ای که زیاد بخوابیم نه ای که کم بخوابیم. خب ما و شما این درس خواندیم و او را خارم پیدا کردیم در متن درس، و شما وقتی که در خانه میرین، در خانه که رفتین، این درس یک دفعه دیگه بخوانین، مرور کنین و بعدا چی کنین؟ اینمی کلمات که خواب و خواندن و خواهر است که در این خواه آمده، این چی میکنین؟ در اینا یک یک جمله میسازین. حالا دیگه ما و شما تقریبا با آخر کتاب رسیدیم. حالا شما میتونین که جملات از خود جملات مختلف بسازین، این جمله بسازین و فردا بخیر میبینم. خب این بود درس امروز ما و شما. امیدوار هستم از درس لذت برده باشین و یاد گرفته باشین. تا درس آینده، خدایا رو نگهدارتان. خداحافظ.